صاف صوف کردم. آفرین کار خوب کردی مهدی جون. جان حتی ناراحتی نه؟ نه ببین الو من الان تو چه با من اینجوری هستی؟ چجوری هستم؟ مردم با دوست پسرشون حرف میزنن، اونا میگن دوست دارم، قربون صدقه‌شو میرن، تو فقط میگی بیا، میخوام بیام پیشت، میخوام ببینمت، میخوام بیام بغلت. من دوست دارم عزیزم. خب من دوستم تو با من حرف بزنی. فرات میشم من امروز ساعت 12 تو قرار میذارم باید تو ببینم من یعنی با اینقدر صحبت میکنم یعنی صحبت تو خودت خسته بشی باشه. از چی خسته بشم؟ میگم دوست دارم عزیزم. خب چرا باید خسته بشم؟ من الان من هستم خونه. خب ساعت 12 یه خود زنگ بزن. خب میدونم میگم الان تو بعضی با هم 5 دقیقه با من حرف بزن. بابا الان من سرم شلوغ